چی میتونم پیدا کنم بخورم؟ خونگنه هستن هیچ عزیزی نمیخوان ببینن و باور کنن. اسحاقی رو سوار ماشین کنیم بریم. اما چه خبر؟ یه آشه میسته اون بسه؟ بسه یاد عزیز
نمیدونم این بوضا داخل این سرما و داخل این بیابون چی میتونم پیدا کنم بخورم. حالا توپونشون هم اون بالاست. این هم توپون. بریم سمت مدرسه دیگه. مدرسه ما هم نزدیکه. تلفن دلای دیری ادام مدرسه میگیرم ادام مدرسه میگیرم. چراغات روشن که خیمارات تونل راشید ما ایران نستر شاموزی لگان وی بارون سه مدرسه هم نیست بوده تا بپوزن یا با خشیسو شد اللهم صل علی محمد و آل محمد آخر جمونت عوض کردی این سطلش کنه دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. متاسفانه دیروز نتونستم ویدیو آپلود کنم یا ضبط کنم به خاطر خبر بسیار بدی که بهم دادن و بابت اون خبر واقعا حوصله فیلم گرفتن و ضبط کردن رو نداشتم. یه جورایی دوباره افسرده شده بودم با اون خبر و یاد گذشته خودم افتادم. حالا بعد از مدرسه درباره این قضیه صحبت می‌کنیم. الان که داخل مدرسه هستیم خودمون شاد نگه می‌دارم تا تأثیر بدی روی بچه‌ها نذاره.
یه یاوری بابام بیا یا بگو نیایا سی سهر. خب بس واسه خبر لباس عوض کرده دنیا. وای چه خوشتی. پم چه خوشتی پم ها. ها دنیا یه شعری بی چی گو عاشقم سی دیلش وقتیم سی میلش ای خدای بالای سری متون خندیلش نازی نازی نازیزو نازی نازیزو. خب بس امروز سه شنبه بدون چیپ بود ولی خب بخاطر هوای بارانی نتونستیم حالا اون مراسمی که قرار بود رو واسهتون برگزار کنیم. انشالله ماه بعدی که دوباره سه شنبه بدون چیپ داریم نه 4 هفته دیگه این موقع بارندگی همچین چیزی رو داخل سایر کشورها نمیبینی ولی داخل ایران میبینی. آب جوکی میکنه داخل. مسابقه دوستانه بین کلاس اول و کلاس دوم. جای محمد زواد اوی نیتری گلی فرزاد برم فرزاد پویان یه چی بازیه پویان یه ساعت شوتا داشتم از اینجا رد می شدم که همچین منظره رو دیدم و واقعا دوربین نمیتونه توصیفش کنه این همه زیبایی ها رو. بله دویش ببره دویش ببره نمیتونه که برف بیه. دوستان فکر کنم حالا لنت‌های ترمز هم دیگه کارایی ندارن و برم لنت‌های ترمز رو عوض کنم، چون مسیحی که من واسه تدریس میرم پر از پیچ و این که جاده‌هاشم خرابه و مجبورم خیلی ترمز بزنم. باید لنت‌های ترمزمو زود به زود عوض کنم.
سرد شده و حالا نمیدونم اعلام بارندگی برف هم کرد، به خاطر همین فکر کنم هوا اینقدر سرد شد. چند بعد نیست. دوستان دستمزد مکانیک لنت های ترمز عوض کرده کمتر از $1.5 بود و حالا قیمت لنت های هم که خریدم تقریبا شده بود $10. سلام مجدد خدمت شما همه دوستان و بینندگان عزیز. قبل از هر چیزی که بخوام صحبت کنم، سال نو میلادی رو به تمام شما دوستان عزیز، بینندگان عزیز و خانواده‌تون تبریک میگم. انشاءالله سالی پر از برکت، پر از شادی و آرامشی داشته باشیم و البته سالی پر از پول. راستش این چند روز احساسات واقعی خودمو نشون ندادم، چون اتفاق بسیار بدی واسه یکی از همکلاسی های دوران دبیرستانم افتاد. متاسفانه حدود چند روز پیش یکی از دوستانم طاقت نیاورد و خودکشی کرد. که بازم برمیگرده به ازدواج زوری. متاسفانه در منطقه لردگان که بالای 120,000 نفر جمعیت داره، هنوز مثل گذشته فکر میکنن و فکر میکنن که باید پسران یا دختران خودشون مثل خودشون ازدواج کنن، که واقعا کار درستی نیست. نسل ما با نسل اونها تفاوت‌های بسیار زیادی دارن، ولی اونها این تفاوت‌ها رو نمیخوان ببینن و باور کنن. دیروزم به خاطر این ویدیو نذاشتم، چون دختری که عاشقش بود دوستم طاقت نیاورد، این که عشقش رو از دست داد و متاسفانه دیروز اون دخترم خودکشی کرد.
به خدا هیچ کس اندازه من اونا رو درک نمیکنه. هیچ کسی اندازه من اونا رو درک نمیکنه. کسی هم نمیتونه اونا رو قضاوت کنه، چون جای اونا نبودیم و نیستید. آخه چند نفر دیگه باید این کار رو انجام بدن تا دست عبرتی واسه بقیه خانواده ها بشه. من اینا رو از ته دلم دارم میگم، این حرفا رو، و به زور جلوی گریه خودم رو گرفتم. به خدا ظلمه. آخرش مگه شما پدر و مادرها، مگه شما خانواده ها میخواین با طرف مقابل زندگی کنید؟ حتی اگه تصمیم اشتباهی هم داشته باشن، پسر یا دخترتون، بذارین نتیجه تصمیمشو ببینه، حالا چه درست چه اشتباه، چون مسئله یک عمر زندگیه. حالا اگر تصمیم درستی گرفته باشن که خوشبخت میشن، و اگر تصمیم غلطی هم گرفته باشن، نتیجه تصمیم خودشونه و بعداً این حسرت رو نمیخورند که ای کاش من با اون دختر ازدواج کرده بودم و چی میشد اگر من با اون دختر ازدواج کرده بودم. ما ایرانی ها عادت داریم در سال نو که عید نوروز بهش میگیم و اول فروردین هم برگزار میشه، عادت داریم اول سال دعا کنیم. از شما دوستان عزیز میخوام برای فرهنگ مردم منطقه لردگون دعا کنیم که این فرهنگ ریشش هم بشه. فرهنگ غلطی که دامن همه جوانای این شهر رو گرفته. حتی اگر خانواده هم موافق باشن، فامیله های اون پسر یا دختر مخالفت ایجاد میکنه. شاید همشهریای زیادی منو تماشا کنن. التماستون میکنم اگر نمیتونید نیازهای بچه هاتون رو تأمین کنید، نمیتونید به تصمیم های پسر یا دخترتون احترام بذارید، اصلا بچه دار نشید. پشیمونی فایده نداره. اینو جدی دارم میگم، پشیمونی اصلا فایده نداره. الان اون دوتا جوان زیر خاکن. پشیمونی شما آیا اونها رو زنده میکنه؟ پشیمونی شما آیا اونها رو به هم میرسونه؟ نه. بعضی وقتا، بعضی از روزها دعا میکنم که ای کاش داخل منطقه لردگون به دنیا نمی اومد. چون در این منطقه حرف ریش سفیدانه. بزرگی به سن سال نیست، به بزرگ کردنه، به کارهای بزرگ و خیرخواهانه ای است که انجام میدید. به خدا من کسایی رو میشناسم
که به قول خودشون نماز میخونن، روزه میگیرن، عبادت میکنن، دعا میکنن، عزاداری میکنن، ولی حق الناس میکنن. کاری میکنن که زندگی جوونا از بین بره. کاش همه این افراد، من آدم چینه‌ای نیستم، من آدم بددلی نیستم، قلبم سیاه نیست، ولی ای کاش تمام کسانی که دارن زندگی جوونا رو خراب میکنن یا باور و اعتقادشون تغییر کنه یا اینکه بمیرند تا زندگی جوانای بیشتری رو خراب نکنه. دیروز وقتی من فهمیدم که اون دختر خودشو کشته، دقیقا داخل کافه بودم که این خبر رو شنیدم، طاقت نیاوردم، اومدم خونه، هر چقدر خواستم خودم رو آروم کنم نتونستم و درمون خودم رو فقط خواب میدونستم. به خاطر همین چند تا قرص خواب آور خوردم و خوابیدم. فکر کنی من ساعت 3 بعد از ظهر خوابیدم تا 9 صبح فردا. شاید کسایی باشن که الان به من بگن داری با احساسات بینندگان بازی میکنی، داری از این طریق بیننده کسب میکنی، ولی نه، اینجوری نیست. امیدوارم این حرفا رو هم به خاطر این زدم چون میدونم تعدادی از همشهریان این ویدیو رو میبینن. امیدوارم که این فرهنگ تغییر کنه و به خاطر همین این حرفا رو زدم. من نسبت به بقیه واقعا پول برام مهم نیست. پول برای هر کسی مهمه، ولی برای من اونقدر مهم نیست که بخوام با احساسات کسی بازی کنم. فقط دعا کنیم که این فرهنگ تغییر کنه. برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. در مورد تبلیغات داخل ویدیو پرسیدین که آیا اگر تا انتها نگاه کنیم آیا درآمد بیشتری واسه شما داره؟ خب من شما رو ملزم به این کار نمی کنم که تبلیغات رو تماشا کنید یا نکنید، ولی خب از اونجایی که سوال پرسیدین ببخشید جواب میدم. بله، حالا اگه تبلیغات رو کامل نگاه کنید مسلماً واسه اون کانال درآمد بیشتری حاصل میشه. کشور زیبای شما ایران چه جزیره زیبایی دارد. من حتما میرم. آیا به جایی که شما هستید نزدیک هست؟ نه خیلی متاسفانه جزیره کیش که در ویدیو قبلی مشاهده کردین تا استان ما فاصله بسیار زیادی داره و اصلا نزدیک نیست. در مورد دانش آموزان سوال پرسیدید که چرا دانش آموزان بدون اجازه در کلاس راه می روند. خب من حدود چند دقیقه
3 الی 4 دقیقه رو به دانش آموزان استراحت میدم که این استراحت هم باعث افزایش یادگیری اونها حین تدریس میشه و موقع تدریس همه روی میزها و نیمکت‌های خودشون میشینن. آیا قاتل ابراهیم به اعدام محکوم میشود؟ از اونجایی که قاتل ابراهیم به صورت کامل و مطمئن تشخیص نداده شده، نه به اعدام محکوم نمیشه. حالا بزرگان به احتمال زیاد یا مجری سفیدان میانجیگری میکنند و در قبال آواره شدن طرف مقابل یعنی طرف قاتل اون زنگ و دعوا خاتمه پیدا میکنه. در کشور شما شهرهایی وجود دارد که کریسمس در آن جشن گرفته می شود. من آن را در یک گزارش دیدم. خیابان‌هایی با نقوش کریسمس پر از مردم بسیار خوب. بله، در حالا یک مثال بزنم، در شهر اصفهان منطقه جلفا مردم اون منطقه مسیحی هستند و عید کریسمس رو همواره جشن میگیرن. کانالی با حدود 2000 مشترک چقدر میتواند به دلار درآمد داشته باشد؟ این بستگی به بازدیدهای اون کانال داره. شاید یک کانال با درآمد با مشترک با داشتن 2000 مشترک درآمدش نسبت به کسی که 30,000 مشترک داره بیشتر باشه، چون بستگی به تعداد بازدیدهای ویدیو داره و به تعداد مشترک ها مربوط نیست. امروز چند سال باید به عنوان معلم اشاعیر کار کنی تا هزینه تحصیلت را از طرف دولت جبران کنی و در صورت گرفتن مدرک فوق لیسانس می توانی برای تدریس به دانش آموزان راهنمایی یا دبیرستان منصوب شوی. ما موظف هستیم بعد از فارغ التحصیلی از دانشگاه 8 سال تدریس کنیم و بعد از 8 سال تدریس میتونیم به صورت رایگان استعفا بدیم و با داشتن مدرک فوق لیسانس نه، متاسفانه این امکان وجود نداره که دانش آموزان راهنمایی یا متوسطه رو دبیرستان رو تدریس کنیم، حالا بنا به شرایطی که اونا دارن. مثلا اگه معلم نداشته باشن و رشته تحصیلی شما مرتبط با اون کتاب درسی باشه، شما رو حالا با عنوان معلم راهنمایی یا دبیرستان انتخاب کنه. مملکت شما هم مثل عربستان قانون قصاص را اجرا می کند؟ بله، اجرا می کند. اگه کسی کشته بشه، فرد مقابل یا مقاتل اعدام میشه. اگر یک نفر چشم یک نفر دیگه رو حالا نابینا کنه، باز قصاص صورت میگیره و چشم طرف نابینا میشه. آیا این درست است که ایرانیان نمیتوانند یوتیوب ببینند؟ خیر، این درست نیست و همه ایرانیان میتونند یوتیوب رو تماشا کنند به واسطه حالا فیلتر شکن هایی که میتونیم فیلتر یوتیوب رو دور بزنیم.
من از شما میپرسم مافیا برای شما چه معنایی دارد؟ خب کلمه مافیا به نظر من البته از اسمش مشخص هست کسانی هستند که کارهای غیرقانونی انجام میدن و به ضرر کشور هستند. ولی خب در بازی مافیا که ما با بازی مافیا انجام میدیم یک بازی روانشناسی هستش و واسه تقویت حافظه، تقویت حسای شنیداری و بینایی استفاده میشه. آیا با یک خارجی ازدواج میکنید؟ خب این چندمین باری که این سوال رو میپرسین. بازم میگم اگر دختری باشه که با هم تفاهم داشته باشیم و متناسب با اون حالا شاخص های باشه که من در نظر دارم، بله مشکلی نداره. چرا مشترک ایرانی ندارید؟ یا اگر دارید نظر نمیدهم. من مشترک ایرانی دارم و اگر ببینید داخل ویدیوها چند پیام به صورت فارسی نوشته شده. آیا سقط زنین قانونی نخواهد بود؟ نه، داخل ایران سقط زنین غیر قانونیه و اگر این کار رو انجام بدین توسط دولت و قانون مجازات میشید، حتی اگر اون بچه از رابطه نامشروع حالا شکل گرفته باشه. آیا ایرانی ها گوشت بز زیاد میخورند؟ متاسفانه در این روزها که تورم بسیار افزایش یافته و قیمت اجناس بسیار جون شده، اکثر مردم توانایی خرید گوشت قرمز رو ندارن و اکثرا گوشت مرغ مصرف میکنن. آیا این درست است که نوشیدن مشروبات الکلی در ایران غیرقانونی است؟ بله، مصرف مشروبات الکلی در ایران ممنوعه و در هیچ مغازه‌ای یا رستورانی همچین چیزی خرید و فروش نمیشه. حالا اگر خرید و فروش بشه به صورت غیرقانونی این کار رو انجام میدن. خب دوستان، من واقعا از لحاظ حالا ذهنی خوب نیستم. حالا امروز که با روانشناسم صحبت کردم گفت حالا سعی کن که با فیلم یا سریال یا آهنگ دادن خودتو سرجم کن و به این فکر کن که نمیتونی تمام درد و رنج بقیه رو درک کنی و برای اونها کاری رو انجام بدی که واقعا هم به نظرم حرف درستی. بازم سال نو میلادی رو بهتون تبریک میگم. امیدوارم یک سال پربرکتی داشته باشین. واقعا دوستتون دارم و خدا نگهدار.